رویدادهای هنری مختلفی در دانشکده سینمایی دانشگاه USC همه روزه و همه ماهه برگزار می شود، اما کمتر شاهد چنین صف و ازدحامی برای مشارکت هستیم. عباس کیارستمى این جمعیت را به اینجا کشانده. دوستان، یاران و همراهان، سلام، وقتتون بخیر. در یک عصر پاییزی در حوالی ساعت 6:30 اومدم به دانشگاه USC در منطقه دانتان لس آنجلس و جایی که من هستم ساختمان جورج لوکاس هستش، در واقع مدرسه سینمایی دانشگاه USC در این ساختمان بنا نهاده شده و یک سالن اجتماعات داره و همونطور که پشت سر من میبینید امروز در این سالن صف طویلی از علاقمندان سینما شکل گرفته برای ورود به سالن. امروز در این محل یک یادمان و یادبود ویژه‌ای برای کارگردان فقید سینمای ایران عباس کیارستمى برگزار میشه و در این برنامه جاناتان رزنبام، منتقد بزرگ سینمای امریکا، به همراه همایون ارشادی، کسی که همراه با عباس کیارستمى تجربه بازی در فیلم طعم گیلاسش رو داشت و با عباس کیارستمى به سینما راه پیدا کرد و همینطور آناهیتا قزوینی زاده، کارگردان جوان سینمای ایران و از شاگردان کارگاه سینمایی عباس کیارستمى به ارائه سخنرانی و طرح و بیان دیدگاه‌های خودشون خواهم پرداخت. قسمتی که من ایستادم در لابی قسمتی است که یادمان‌های سینمایی جورج لوکاس چیده شده. حضور در این برنامه باید از قبل جای خود را رزرو می‌کردید. به تدریج صندلی‌ها پر می‌شود. در میان شخصیت‌هایی که در این رویداد حاضر شدند چهره دکتر محمود سریارقلم که نوشته‌های او این روزها در شبکه‌های مجازی و رسانه‌های مختلف دست به دست می‌شود جالب توجه بود. So the way that we're going to run the evening is we'll welcome our panelists up in a moment. We'll talk about Director Kيارستمى. We're going to have a small interlude where we're going to show you a very sort of special. And of course, I would. Well, I should say first of all, I feel enormously honored to be here. I owe my original acquaintance with Abbas Kiyarostamy to a friend in Chicago from Tehran named Munasai Vafa, who's a filmmaker and who teaches at Columbia College and actually the co-author of a book that we wrote on Kiyarostamy. We were both at the Toronto Film Festival where they were showing Where's the Friend's House and Life and Nothing More. And I have to say that although I was particularly impressed by Life and Nothing More at the time, it took a while for me to appreciate all that Where's the Friend's House was doing. I think, to me, one of the things about Kiyarostamy that's off-putting for many people within the cinema world and outside the cinema world is that he was very much an outsider to the world of film in a very interesting way. I mean, in some ways, many of his greatest films can be seen as being about cinema in a certain way, but they're seen from the vantage point of an outsider. And it's so funny being here in the sort of like cradle of Hollywood and the film industry, that one of the remarkable things about him, the way he reinvented cinema for his own purposes, was that he could beat. Or if you take a late film like Sheeran, which is about supposedly people in an audience watching a film, except for the fact that the film that they're watching, which we hear off screen, doesn't exist except through a creation of the soundtrack. And yet we believe that they're watching a film, when in fact they're not even in a film in a film theater. They're actually was in
I think, the living room of Abbas Kiarostami's house, each of them in turn. He was able to do sort of remarkable. عزتی که آدم سر صحنه میبره یه اتفاق دیگه است. ما دیگه وقت نداریم، ما باید کیفامون از خودمون بکنیم. آره به خدا. من سلام میکنم، ببخشید من باید فارسی صحبت کنم چون انگلیسی در اون حد نیست که بتونم اون چیزی که واقعا میخوام. و از حالا معذرت میخوام اگه بساطش صحبتم یکم هیجان زده بشم، چون من واقعا هنوز باور نمیکنم یه چیزایی. من شاید بعد از اینکه این اتفاق افتاد تلویزیون‌های مختلف، چه در ایران چه در خارج، روزنامه‌های ایرانی و خارجی میخواستم با هم مصاحبه بکنم، ولی خب من هیچ کنون اینا رو انجام ندادم و این الان که اینجا هستم این دومین جلسه‌ای که من اومدم درباره آقای کیارستمی صحبت کنم. شما خب میدونید من بازیگر، فکر نکنید یه وقت هیجان زده شدم دارم بازی میکنم، واقعا هست. من چون واقعا هیجان زده میشم یه مقداری مطالب آماده کردم که میخواستم راجع به ایشون بگم، ولی مهمترین چیز اینه که بدونید که درباره آقای کیارستمی همه حرف زدن، همه چیز گفته شد و به همین دلیل من شاید حالا اگه وقت باشه یک مقداری خب از روابط خودم آشنایی با آقای کیارستمی صحبت خواهم کرد و بعد از حرفای ایشون براشون میخواهم. من سالها در خارج از ایران زندگی میکردم و حدود شاید بعد از انقلاب من آمده بودم در کانادا زندگی میکردم و هیچ گونه آشنایی با سینما ایران دیگه نداشتم، سینمای بعد از انقلاب ایران. و سالهای آخر که در ونکوور زندگی میکردم یک فستیوال فیلم‌های ایرانی آمده بود اونجا که یک فیلمی که خیلی من رو تکون داد، فیلم باشو غریبه کوچک آقای بیضایی بود. اما وقتی برگشتم ایران اولین فیلمی که از آقای کیارستمی دیدم بدون که اصلا آشنایی باشون داشته باشم، حتی عکسی هم از ایشون دیده باشم، زیر درختان زیتون بود. و روزی که من سر یه چهارراه با ماشین خودم رنج روور واسطه بودم و ایشون اومدن گفتم برای من فیلم بازی می‌کنی، من گفتم شما کی هستی؟ خب از اونجا شروع شد دیگه، حالا وارد جزئیات نمیشیم و من به عنوان یک نوازیگر وارد سینما ایران شدم، اونم فقط به خاطر آقای کیارستمی. امرجنسی رو اومدم اونجا، یکی از اون روزهای قبل از که یک کمی حالشون بهتر بود بهشون گفت صحبت می‌کردیم راجع به تامین گیلاس، گفتیم خب جشن 20 سالگیشو وقتی اومدیم بیرون خواهیم کرد. یادم نمیره وقتی بیمارستان بودن گفتم خب آقای کیارستمی یه همچین کاری می‌خوایم بکنیم، شما که اومدیم بیرون یه مراسم میگیریم، شما هر کی خواستین دوست داشتین دعوت می‌کنیم که برای مراسم بیاد. مثل همیشه با اون لبخند طنزی که داشتن همیشه گفتن که زیاد دلخوش نباش، اگه مراسمی قراری بگیریم مراسمیه که دیگه من وجود نخواهم داشت. یاد بعضی نفرات روشنم می‌دارد، قوتم می‌بخشد، ره می‌اندازد و اجاق کهن سرد سرایم گرم می‌آید از گرمی عالی دمشان. نام بعضی نفرات رزق روحم شده است، وقت به هر دلتنگی سویشان دارم دست، جرأتم می‌بخشد، روشنم می‌دارد. نام بعضی It's truly a great honor for me to be here next to Jánatán, Reznbám, and ارشادى, and it's a true honor to see ارشادى because I think like if I want to answer when was the first time I met كيارستمى, it wasn't in person, it was by watching Taste of Cherry, and I think there's a great deal of him in his film. So I think I knew something about his character by first time watching Taste of Cherry when I was in middle school, and my dad, who had a really interesting taste of films, he loved like animals, wildlife documentaries and musicals, and he loved some art house films. And one day he told me we were going to ارشادى, one of the main venues in Tehran, to watch Taste of Cherry, and we went there, and it was a really
different experience of watching films because I was really aware of myself as a viewer. And I was watching like people who are watching the film. That was the first time that I was not being completely like captivated by the film. I'm forgetting about the fact that I'm in theater, but I was actually like very aware of my own status or my own like place as a viewer. And I looked at my dad who was taking a nap for a few minutes. And I was like telling him like, Dad, you should wake up. This is a film. We're here to give all our attention to this film. And then later on I told Kيارستمى that that was the first time I knew about you. And I went to watch Taste of Cherry with my dad and he took like a nap for a few minutes. And he said, that's amazing. I think it's much better to take a peaceful nap for a few minutes than to being like too excited by manipulations of cinema. That's why I make my film, so that like people can peacefully take a nap if they feel like So that was my first encounter, and I realized later on that it was a really important experience because it let me know that there's something like called art cinema, film art, art house cinema that like gives you awareness about different modes of like viewership and spectatorship. And later on, it really informed my own like kind of method or my own like way of making films, which I'm trying to do. And after that, there was this exhibition, Bagh Iranian Garden, which I went there and I saw there all the trees and like there was this installation by like Kيارستمى there, and I realized, this guy is like not only a filmmaker, he's also an artist. So that was the second awareness that, oh my God, there are people who are not this full like figure of a film director. He's an artist, and film is one of the mediums of his many mediums. And that was like the second like revolutionary moment that I realized that the artist. ما هر روز خیلی چیزا رو می‌بینیم، خیلی چیزا رو حس می‌کنیم، خیلی چیزا رو می‌فهمیم. همه اینا رو که می‌بینیم ولی متوجه اتفاقایی که اطرافمون هست نمی‌شیم. ولی آقای کیارستمى اون چیزی که ما نمی‌دیدیم می‌دید، اون چیزی که ما حس نمی‌کردیم حس می‌کرد و اون چیزی که ما نمی‌فهمیم می‌فهمیم. همین مسئله ماشین، ما ماشین رو هر روز سوار میشیم، ازش استفاده میکنیم، بریم سر کار، بریم مهمونی، بریم با دوستان، بریم برابر بگردیم. ولی برای آقای کیارستمى ماشین یه مفهوم دیگه داره. این کتابیه که تازه در اومده سر کلاس با کیارستمى، یکی از شاگردان ایشون نوشته. سر کلاس تمام صحبت‌هایشون رو در اینجا درج کرده و ببینید کتاب بیشک خشت بنای ادبیات سینمایی خواهد شد. من الان چیزی که ایشون درباره ماشین گفتن برای شما می‌خونم. یه ذره طولانی ولی سعی می‌کنم. I'm now going to read you the things that are long, but bear with me. ماشین صبورتر از اسب است و مهم است چون به من اجازه می‌دهد با آدم‌ها در کنار جاده آشنا شوم. کافی شیشه را پایین بکشم و از آنها آدرس بپرسم. از رانندگی خوشم می‌آید. اگر فیلمساز نبودم شاید راننده کامیون شدم. زیاد شده است که مسافری بین راهی را سوار ماشینم کنم و او خیلی چیزهایی که شاید حتی برای همسرش نگفته برای من تعریف می‌کند. کمربند را که می‌بندی انگار در صندلی روانشناس نشستی. من از این معاشرت‌های زودگذر خوشم می‌آید. یک ساعتی با کسی گرم می‌گیری و بعد شاید دیگر هیچگاه او را نبینی. دنیای درونی من در ماشین از خانه‌ام مزه‌دارتر است. اما وقتی در ماشینم می‌نشینم مجبورم آرام بگیرم. ترافیک به من امکان فکر کردن می‌دهد. کسی سرزده سراغم نمی‌آید. تلفنی زنگ نمی‌زند. No phone's ringing. مشغولیت‌های گوناگون ندارم. I'm not occupied with various things. آرامش زیبایی جریان دارد. There's a beautiful peace. ماشین به من حس امنیت می‌دهد. The car gives me a sense of security. جزو بهترین جاهاست برای اندیشیدن و پرداختن به دنیای ذهنیم. It's among the best places for reflecting and spending time with the life of the mind. چرا که گفتگوهای بی‌پایان را که با خودم دارم ممکن می‌کنه. یکی از خصوصیات مهم این بزرگمرد بزرگوار که میشه بزرگمرد این بود که وقتی نام پروفشنال اکتور انتخاب می‌کرد، بازی غیر حرفه‌ای، مدتی قبل از اینکه فیلم برداری بشه باهاش رفاقت می‌کرد، دوستی می‌کرد. ما در فیلم معنا سال‌هاست دارم تو فیلم بازی می‌کنم. ما روز اول میریم کارگردان شاید دفعه اول ببینیم سر فیلم برداری، بعد دیگه نمی‌بینیم تا دور روز بعد. ولی آقای کیارستمى قبل از اینکه فیلم برداری شروع شه با بازیگراش دوستی می‌کرد.
ما قبل از اینکه همه گیلاس رو کلید بزنیم مدت‌ها معاشرت میکردیم، مهمونی میرفتیم با هم، رستوران میرفتیم با هم دیگه حرف میزدیم بدون که اصلا از فیلم برداری صحبتی بشه، از داستان فیلم صحبتی بشه. من یادم یک روز بهشون گفتم که آقای کیارستمى چرا من انتخاب کردیم؟ گفت برای چی میپرسید؟ گفتم برای اینکه من بازیگر نیستم، فیلمتون رو خراب میکنم. گفتش که اگر فیلم خراب بشه تقصیر منه. و این بزرگترین اعتماد به نفسی بود که میشد یک کارگردان به یک نابازیگر بده، چون اغلب اتفاق نمیفته، کسی به بازیگرش نمیگه تقصیر منه، همیشه میذاره تقصیر دیگه. و یه روز دیگه که با هم دیگه رفته بودیم سر لوکیشن برمیگشتیم، من برداریشون نشده بود، تو ماشین نشستیم داشتیم بستنی می‌خوردیم. یادم گفتم آقای کیارستمى آقای بدیعی کیه؟ آقای کیارستمى گفتش که یه آرشیتکته که از ایتالیا اومده داره اینجا زندگی میکنه. یعنی ایشون کاری میکرد که کسایی که بازیگر نبودن احساس نمیکردن که جلوی دوربین باید بازی بکنن. یعنی اون زندگی که ما جلوی دوربین داشتیم زندگی تقریبا شخصی خودمون بود، احساسات خودمون بود، بازی نمیکردیم چون میدونستیم که دیگه بازی نیست، خودمونی داریم جلوی دوربین. حتی جلوی دوربین بعضی موقع آقای کیارستمى به من میگفت تو وقتی جلوی دوربین خیلی راحت‌تر از موقعی هستی که جلوی دوربین نیستی. یعنی اعتماد به نفسی که میداد، صحبت‌هایی که میشد. چون من برای فیلم‌های دیگه‌شون مثلا باد ما رو خواهد برد، خب من سر فیلم برداری آقای مهرجویی بودم، درخت گلابی، که یکی از دستیارهای آقای کنداری فیلم بردار بهزاد دورانی که بعد نقش اول فیلم باد ما رو خواهد بردم اونجا بود و من شاهد بودم که چجور همون کاری که با من بود، همون رفتاری که با من شده بود با ایشون هم میشد. یعنی جوری رفتار میکرد آقای کیارستمى که ما اصلا احساس نمیکردیم وقتی میریم اینجا به دوربین داریم بازی میکنیم، فکر میکردیم واقعا زندگی خوب داریم زندگی میکنیم. سناریو نداشتیم. تنها چیزی که ایشون به من دادن یک ویدئویی بود که تو اون ویدئو یک مقدار خودشون بازی کرده بود. On the day we began shooting, there was no script, no screenplay. The only thing that he gave me was a video on that day, and in the video he had acted some of the scenes. و من یادمه من هنوز حالا بگم ما هر روز که میرفتیم سر فیلم برداری تو ماشین میشستیم و ایشون دیالوگا رو مینوشت، با هم حرف میزدیم و من هنوز این دیالوگا رو دستخط ایشون رو دارم که قرار شده بدم به پسرشون بهمن کیارستمى. و یه چیز من اینجا باید بگم حتما، یکی از کارهای مهمی که ایشون میکردن این بود که در این مخصوصا در تعمیر گیلاس به من وقتی با اون مردی که پلاستیک جمع میکنه اولین دفعه رو شدم تو ماشین نشسته بودم، به من گفتم با این دیالوگ برقرار کن. من نمی‌دونستم چی باید بگم. تنها چیزی که دیدم اینجا نوشته UCLA و من از همونجا شروع کردم با این دیالوگ برقرار کردم. و یکی دیگه‌اش توی ماشین که با سرباز هستم که نشسته بودیم گفتم فرض کن من سربازم، با من صحبت کن. من البته خود سربازی، چون من سربازی رفته بودم از خاطراتم برای سربازی شروع کردم و همونا تو فیلم هست، یعنی فکر نکنید عوض شده. یعنی اینجور میذاشتم که من خودم باشم، من دیالوگ حفظ نکنم. برای نقش بعدی یک سالی به دنبال بازیگر حرفه‌ای بودم تا اینکه به همایون ارشادی برخوردم. معمار حرفه‌ای است. او داشت با ماشینش در تهران رانندگی میکرد. وقتی پشت چراغ قرمز بود به شیشه ماشین زدم. 6 ماهی با او معاشرت کردم پیش از آن که فیلم برداری شروع شد. در این مدت در مورد فیلم هم صحبت نمی‌کردیم، گرچه گاه در مورد شخصیت داستانی بدیعی گپ می‌زدیم. فقط می‌خواستم او را بهتر بشناسم. به جایی که از او بخواهم فیلمنامه را بخواند، یک ویدئو 1 ساعته که پسرم از رانندگی من در اون تفاهات تهیه کرده بود را نشانش دادم. در ویدئو من آزادانه در مورد خیلی از ایده‌های فیلمم صحبت می‌کنم. این بدان معنا بود که وقتی فیلم برداری شروع شد دیگر ارشادی نیاز نداشت بداند که چگونه باید رفتار کند. تنها کاری که نیاز داشت بکند این بود که یادش بیارد در آن فیلم 1 ساعته چه گفته شده و چه خودش را جای من بگذارد. توانستم از راه تصویر و نه واژگان مفاهیم را به او برسانم. ارشادی در واقع آدم غمگینی بود. وقتی از او پرسیدم که می‌خواهد در فیلم باشد،
او گفت با کمال میل حاضر است. اما به روی صورت او حرکتی دار بر این میل ندیدم. But on his face I saw nothing that reflected this willingness. فهمیدم که بدیعی را به خوبی درک می‌کند. I realized he fully understood بدیعی. در طول فیلمبرداری حواسم بود که به هیجانش نیاورم تا این حالت طبیعی از او دور نشود. حس و حال او برای موفقیت کلی فیلم ضروری بود. آیاتی را پراکندم که می‌دانستم به گوش ارشادی می‌رسد. بار به اعضای صحنه گفتم که فکر نمی‌کنم او کارش خوب است. Once I told people on the set I don't think he's doing very. و حتی از صدا بردار خواستم که نواری که در آن من گفته بودم از کارش راضی نیستم را برایش بخونم. I asked the sound guy to play the recording where I'm saying he's not doing a really good job. همه چیز راجع به آقای کیارستمی گفته شده. گفتم زیاد گفته شده. همه میدونیم دیگه هواشاش، ولی تا سالها هر چی گفته بشه هنوز کم گفته شده. یه چیز من به شما بگم، در یکی از این شبکه‌های اجتماعی داشتم می‌خوندم، دو تا خانم دوست با هم حرف می‌زدن. یکیشون بهش گفته بود که خیلی زود بود رفت. جوابی که بهش داده بود اینه که هر وقت می‌رسه. هیچ چیز از قبل برنامه‌ریزی نشده برای آخر فیلم. Nothing had been planned in advance for the ending of the film. ما هر روز به روز می‌رفتیم فیلم برداری و میگم ما هیچ سناریویی داشتیم که بخوایم رو برنامه‌ریزی پیش بریم. We were just going to shoot day by day. It's not like we had a screenplay that we were proceeding according to that. و ما تا همون روز آخر که این صحنه‌ها رو فیلم برداری کردیم، هیچ کنم از ما که 7-8 نفر بیشتر البته نبود، نمی‌دونستیم آخر فیلم چی هست. و اون روز که می‌دیدیم شما یکی از بهترین صحنه‌های فیلم فکر کنم پایانشه، به خاطر اینکه شما اون همدلی و هم بین بازیگر بین چیزی، یعنی داستان زندگی رو نشون میده. سربازها که میان سبک بازیشون رو نشون میدن، شادن، دورانی، چون بدی میگه یکی از بهترین دوران زندگی من باشه، دوران سربازی زندگی رو داره اونجا نشون میده. و من فکر کنم درخشان‌ترین صحنه ته‌نگی را صحنه آخر. پایان بخش برنامه تماشای فیلم کوتاهی از عباس کیارستمی بود. I'm so grateful that we got to spend this evening together. Thank you all so much. ما میبندیم شما اصلاحش کنین. یه شانسی که اینقدر دست نخورده همین سالی که همه چی عوض شده واقعا عجیبه. نه هیچ که پیگریم مسافر بوده. خب این الان ببین آقا کادر ما یکم میبندیم الان. خب برو اینه چون نه خب نه باز بارش کنی داره این ورشن یادم بس این نه این چی این لکه است ببین باز کن باز اینجا رو میدیدیم دو طرف رو، این به خاطر راهش میدیدیم درسته. آخر گوشه سبزی سمت راست نبود. اونجا کجا اینجا این نبود. نه خب پس میایم اینور. خب حالا یکم ببندم این پایینش هم همین اینه این بود از پایین بسته بود. آره